السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته برادران خواهران و نفرانی که این لحظه ما را تماشا میکنید. خواهش از همتون ویدیو را تا آخر تماشا کنین، با کجایی که میتونین همین ویدیو را پنگ کنین تا که همه ببینه. کریموف شاهنازه سال روان 23 دکبر سال روان در مسکو یا که در پیتر какой فابریکه در какой نبود فابریکه بگیم کار میکرده است، کار و فعالیت میکرده است، گم شده است. یعنی که تلفنش کار نمیکنه، آدرسش نامعینه، کجا زندگی میکنه. از ماه دکبر تا این وقت خیلی وقت گذشت، خانگی‌هاشون باشه در تشویش است. از همه اساس صاحب یک دخترک بوده است که انا هر روز گیره و نالان است. پدر و مادر در حسرت فرزند گیره و نالان است، میخواهند که زنده و مرده بدنش بفهمند. نفرانی که همین صورتی که در روی اکران میمونم همین را میبینین، میشناسین، یگان خبر دارین. خواهش از همتون نمره واتساپ ما در شبکه پروفیل میشوه یا که در کامنتر بنویسونین که ما میدونیم گفته ما با شما واتساپ روانه میکنیم. نفرانی که همین میشناسین التماس از همتون خواهش میکنم که همه چیزا ویدیو را پنگ کنین، هر کجایی که میتونین پدیلیت سکنین تا که دیگرا بینن. خب خیلی که میگویند فرزند البته یک چیزی هست که از دست دادنش مشکل است، بلکه از قوت دور بودنش مشکل است. یک دختری که مقصد صاحب یک فرزند است نیست، کجاست هیچ کس نمیدونه. خواهش از همه شما یگان فکر رو یگان جودا دیده باشین یا که یگان خبر کوچک هم که باشد خواهش میکنم در کامنتر بنویسونین یا که نمره ما در شبکه پروفیل هست زنگ بزنین، بگین میشناسیم، ما صاحب درکش پیدا کنیم تا که مقصد یک دیگر بیابند. خواهش از همه شما باید ما بدونیم، دریافت کنیم که اکمون یک کارگونی ملیسایم یا که دیگر همچو یک نیمچه بلوگر بگیم میخواهیم سهم خودمون بگذاریم تا که یک کار خیر شوه یا کاری ثواب شوه. الله مهربان هر کجایی که باشین سربلند خان آباد باشین، در همین کار خیر سهم خودتون را بگذارین تا که از ثواب مقصد محروم نمانین. تا ویدیوی آینده، خداحافظ.